بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که حالتون خوب باشه، سلامت باشین و در پناه خداوند باشین. خب عزیزان، سوالاتی که پرسیدین جواب بدیم. با سلام علیکم. موجودی که در خواب و بیداری در گوش به طور واضح صحبت می کند آیا از نور است یا تاریکی؟ چطور متوجه این موضوع شویم؟ با تشکر. اکثر موجوداتی که در گوش صحبت می کنن در خواب، ببین تو حالت خواب و بیداری باشی، یعنی خوابت رفته تقریبا یکم هوشیاری، هنوز موجود نورانی هم تو اون موقعیت صحبت میکنه ولی خیلی کم. خب و اکثرا موجودات تاریکی هن که مثلا توی گوش میشنوی. بیشتر موجودات نورانی تو ذهنن. خب حتی موجودات تاریکی هم که اتصالاتشون قوی باشه توی ذهنه، در گوش زیاد صحبت نمیکنن. خب از کجا بفهمی که گفتم بیشتر تاریکی صحبت میکنه؟ از کجا بفهمی که نور یا تاریکی؟ خب کاری نداره، قسمش بده. اگر نور باشه وقتی قسمش بدی، مثلا قسمش بده بگو به اذن خدا، به اسم خداوند بزرگ مرتبه و آقا رسول الله اللهم صل علی محمد، دیگه در گوش من صحبت نکن. خب دیگه صحبت نمیکنه اگر نور باشه. اگر نه دیدی دوباره صحبت که یه چیزی گفت فلان و بهونه چینی کرد برات، نه اون تاریکیه. خب سوال بعدی، چون موجودات نورانی وقتی مثلا قسمشون بدید دیگه عمرن این کار رو انجام نمیدن مگه اینکه خودت دوباره بهشون اجازه رو بدی و بازم اجازه بدی مدتها شاید طول بکشه. سوال بعدی، سلام علیکم. خانوادم از بچگی برام دعا گرفتند و الان اون دعا چند سالی توی ظرف چینی که دعا نویس گفته بود بذارین هست. لطفا من رو راهنمایی کنیم و روش پاکسازی بگیم. پاکسازی خب همون روش‌های قرآنیه که تو همین کانال گفتم. این دعایی هم که گفته تو ظرف چینی بذارید، خود ظرفه با دعاه رو باید بندازید تو آب جاری اگه میخوای نباشه. به هر حال این ظرف مثلا چینی، چوبی، مسی یه انرژی سنگینی رو پیدا میکنن. خب اگه فقط دعا رو بندازی تو آب جاری نه، خوب نیست. باید با خود ظرف چینی. بعدش غسل انجام میدی، غسل قرآنی و آب قرآن میخوری و هرزم میذاری. البته بستگی داره ها، میدونی خیلی از این دعاهای هم که مینویسن فعالیتی نداره، فقط نحسی میاره. خب به خاطر همون نحسیش هم همون غسل قرآن و آب قرآن رو باید انجام بدیم. سال بعدی، سلام استاد. سلام، من حدود 2 ساله که با شما آشنا شدم. تمام تمرینات رو انجام دادم. حدوداً 2 سال هست که پاکسازی 7 چاکرا انجام میدم. الان مدتی هست موقع تمرین چند تا پارچه سنگین سیاه روی من میافتد. یعنی چطور پارچه سیاه میافته رود؟ و تمرین سخت میشد، اما الان دیگه موقع تمرین حالم بد میشه و تنش داخل بدنم میفته. علت رو نمیدونم. خواستم یعنی چی پارچه سیاه میندازن رود؟ یعنی متوجه نشدم. ماورایی پارچه سیاه میندازن رو تو اون حالت تصویر سازیت هنگام مراقبه کردن پارچه رود انداخته میشه، پارچه سیاهی. خب این نشون میده چاکرای ریشت یکم تعادل خارج شده، مربوط میشه به مباحث زمینی. این تصورات ها ببین، حین مراقبه این که میگی هی مرتب این اتفاق داره برام میفته بعد حالم بد میشه، ما اصلا همچین چیزی نداریم تو ماورا، مگر اینکه اصلا مثلا درگیری اجنه های ماورایی اجنه های وراثتی داشته باشی. پیش میاد خیلی کم طرف مثلا درگیر اجنه وراثتی، شاید توی خیلی کم به ندرت پیش میاد. ولی این که میگه پارچه سیاه، همچین کاری نمی کنن حتی موجودات تاریکی. میدونی؟ احتمال داره چاکرای ریشت یکم از تعادل خارج شده باشه. کاش این یکم واضح تر میگفتی. بعد اینا میدونی که تو مراقبه یه سری چیزا ذهنیه ها، یعنی با خودت باید تلقین کنی، بگی دیگه هیچ کس نمیتونه همچین کاری با من بکنه.
از ذهنت بندازی بیرون. و این پارچه نیست، میدونی، تصور تو اون شکلیه. اینکه بگیم یه پارچه روت انداختن، اگه منظورت ماوراییه، باید روی ذهنت غلبه بکنی. اصلا توی مراقبه کردن، خب توی مدیتیشن کردن برای چیه؟ برای همینه که تو به اون آرامشه برسی دیگه، رو این چیزا غلبه بکنی. نه اینکه یه موضوعی هی برات تکرار شه. باید از اون عبور بکنی و این هم فقط از طریق ذهنت اتفاق میفته. اگر قبل از مراقبه منتظری اتفاقی برات بیفته، بله تکرار میشه، اتفاق میفته. باید با ذهنت از اون عبور بکنی. سال بعدی. سلام و سال انشالله در پناه همچنین شما. سلام علیکم. با توجه به باورهای رایج در طب سنتی و فرهنگ‌های محلی، گفته می شود که صبیان یکی از عوامل سقط جنین در دوران بارداری است. آیا میشه توضیح دهید که منظور از صبیان دقیقاً چیست؟ چگونه تشخیص داده میشه و چه راهکارهایی برای پیشگیری و درمان آن وجود دارند؟ ببین، صبیان حالا بعضیا یک نوع بیماری میدوننش، ولی در اصل یک همون ام الصبیان شنیدین دیگه. ام الصبیان یعنی مادر پسرها، صبیان یعنی پسران. خب این مسئله صبیان، حالا تو بعضی از مناطق بهش صبیان خالی میگن. این در واقع یک بادیه، خب که توی دوران بارداری یا زمانی که مادر زایمان میکنه احتمال داره بیفته، که همون چله هست. خب یعنی با چله شروع میشه، میگن چله زاو. خب حالا در قدیم خب خیلی رعایت میکردن، ولی متاسفانه الان نه، رعایت نمیکنن. به خاطر همینه این اتفاق میفته. یک نوع چله است. مثلا زن باردار جای شلوغ نباید بره، مخصوصا از زمانی که روح وارد جنین نوزاد میشه. زمانی که میخواد روح وارد بشه، خب به هر حال حاله شخص هم باز میشه که اون روح بخواد بیاتش، ورود کنه به جنین و زمان میبره تا این حاله بسته بشه. حالا خیلی حالشون قبل از زایمان، یعنی قبل که بچه رو به دنیا بیاره، حاله بسته میشه. خب موقع زایمانش هم مثلا میبینی احتمال داره دوباره حاله یه مقدار باز بشه، دوباره بسته بشه، به خاطر درد زایمانی که میکشه. خیلی هم نه، میبینی همون قبل از زایمان حاله بسته شده و بعد زایمان هم دیگه حاله باز نمیشه. به خاطر همین باید مادر رعایت کنه چند هفته قبل از زایمانش و 40 روز بعد از زایمانش باید رعایت بکنه. جاهای شلوغ نره، یه قرآنی مثلا بالا سر بچهش بذاره، خود یا هرز یا خودش هرز داشته باشه. مثلا تو اتاق تاریک بچه رو نذاره، بچه رو دور از خودش نذاره، میدونی، جنگل، کنار آب، اینطور جاها بچه رو نبره. این گرفتار باد ام الصبیان در اصل میشه یا چله میفته روش. حالا اونی که چله فقط روش میفته، همون چیزی که عامیانه بهش میگن صبیان خالی. خب در واقع همون باده، یک بادی بهش میخوره، باد جن، همچین چیزی میفته روش. و حالا اونی که چله روش میفته بیماری زیاد شاملش نمیشه، ولی اونی که باد ام الصبیان بهش میخوره، اون نه، اون احتمال داره که مثلا طرف حتی تشنج بکنه یه مدت، میدونی، حالت سر بگیره، لرزای خیلی بدی بگیره، بچه، حتی مادرم همچه حالتی براش پیش میاد. خیلی ها هست، حالا نمیدونم شنیدین یا نه، حتی تو دوران بارداریشون چشمشون انگار باز میشه، به خاطر همون حاله‌ایه که باز شده. یه سری سایه ها رو میبینن، یه خوابایی رو میبینن، یه چیزایی رو میبینن. به خاطر همین تو فرهنگ ما خیلی مهمه که آقا دوران آخر روزهای بارداری و بعد از زایمان مادر رعایت بکنه، تو شلوغی نره، هر کسی نیاد بالا سرش ببینه، بچه رو ببینه، بچه یه جوری خوابیده میشینن بالا سرش. خب این خوب نیست، کسی بالا سر بچه نشینه، مثلا بالا سرش برای قرآنی بذارید، رعایت بشه. چه روز اول رعایت بشه، گرفتار این مسئله صبیان نمیشه. دواش هم همون قرآنه، قرآن و حرزه.
سنگ نمکه، مثلا سنگ نمک زیر سر بچه بذارن. حالا اگر گهواره‌ای داره مثل قدیمیا، تو گهوارهش بالا یه تعداد سنگ نمک آویزون بکنن، چیزیش نمیشه بچه. مادرم حتما هرز بذاره چه قبل زایمان چه بعد زایمان. وقتی هرز بذاره مرتب با خودش، این اتفاق براش نمیفته. مسئله رعایت کردن، یعنی باید پیشگیری بشه در واقع. این یک نوع باده. خب خیلی هم تلاش میکنن براش اسم خاصی پیدا بکنن یا یه نوع بیماری بگن یک نوع بیماریه. این اول ماجراست. وقتی مثلا بچه گرفتارش بشه، بله یه واش اول با یه سری خوابای بد و جیغ زدن ها و با لرز شروع میشه و بعد تشنج میکنه و همون سر که میگن، این دیگه فیزیکی شده. یعنی اون باد به مرحله فیزیکی رسیدی که طرف تشنج میکنه. اینجا باید یه سری به هر حال حالا عقیقه باید بزنه. عقیقه‌هاش هم بستگی داره، 2 تا 3 تا بستگی به اون شرایط شخص داره. یه وقتایی هم همون اوایلش وقتی هرز بذاری دیگه به اون مرحله نمیرسه. مثلا قدیمی ها تخم مرغ میذاشتن همسن خود مادر، تخم مرغ میذاشتن کنارش و مثلا قرآن پخش میکردن، تخم مرغا رو مینداختن بیرون. یا برای بچه مثلا تخم مرغ میذاشتن رو پیشونیش، سوره ناس و فلق میخوندم مینداختم بیرون. باز فرق میکنه. مثلا ما تو خوزستان این حالت ها رو داره قدیمیا. شهرهای دیگه فرق میکنه. من دیدم تو بعضی از شهرها 4 طرف جای بچه و مادر بعد از زایمان یا قبل از زایمان خود مادر مثلا سیر میذاشتن، یه دونه سیر یه دونه پیاز، نه پوست سیر و اینا، یه سیر یه پیاز میذاشتن. من دیدم اینا رو، با چش دیدم. من توی روستایی، حالا اسم نمیارم، مثلا دیدم طرف 4 طرف خونش رو رفت سنگ نمک بزرگ گذاشت، بعد توی خونه تمام کنجای دیوار سنگ نمک گذاشت. کار درست هم داشت انجام میداد ها. به هر حال اینه، پیشگیری آدم بکنه بهتر بعد از اینکه گرفتارش بشه. حالا این گرفتاریایی که مثلا میره تو تشنج، خب بچه یا مادر حالا هی میگذره، 1 2 سال 3 سال 5 سال 6 سال 10 سال که میگذره، این تشنجا هی بیشتر و بیشتر میشه و یه حالتیه. ببین این یه بادیه که سیستم عصبی بدن رو میریزه به هم. میدونی اینجوری نیست که جنی بیاد تو بدن شخص بره، نه اصلا همچین چیزی نیست. این کلا مثل جن، حالا یکم قوی تر، سیستم عصبی بدن میریزه به هم. به خاطر همین طرف تشنج میکنه. حتی احتمال داره بره تو توهمات شخص. همون گفتم برای قضیه سخت جنینش، مثلا همون مادر قبل از زایمان هرزو که بذاره، سنگ نمک زیر سرش بذاره، تو اتاقش مثلا 4 کنجشو سنگ نمک بذاره، این اتفاقات نمیفته. خب سال بعدی. سلام استاد. سلام. گاهی نماز میخونم یا ذکر میگم، فرق سرم احساس سنگینی و انگار انرژی هستش احساس میکنم. سنگینی نیست، چاکرای تاجیت داره تخلیه و بارگیری انجام میده اینجا. خب این چاکراییه که به مباحث معنوی و الهی ربط داره. خب وقتی شما مثلا شروع میکنید نماز خوندن، اینجا داره تخلیه میشه. حالا بعضی از جاهای دیگه شون، ولی این عکس مهم همون اینجاست و اینجا، این دو جا احساس گردش انرژی میکنی. چون باش آشنایی نداری فکر میکنی سنگینیه. به هر حال چاکرا میخواد پاک بشه، یه انرژی خوب رو بگیره. سال بعدی یه سال دیگه استاد گفتین افریت به انسان وصل نمیشه. من کی گفتم افریت به انسان وصل نمیشه؟ افریت های بزرگ به انسان وصل نمیشن. فرق افریت معمولی با افریت های بزرگ مثل این و اینه، اینجوریه. فرقش تو اینه. افریت وصل میشه. افریت وصل میشه. آره، هم کوچیکش کشته میشه هم بزرگش، فرق نمیکنه. سال بعدی استاد در مورد انگشترها ماورایی
اگه تمام اعمال مربوط به انگشتر رو انجام داده باشم و به علتی رکابش عوض کنم، آیا اعمال را باید از اول انجام دهیم یا کار خاصی؟ رکابی انگشترهایی که این شکلی هستن رکابشون نباید عوض شه تا جایی که میتونید. خب ولی اگر رکاب عوض کردی اعمالش باید از اول انجام بشه. سوال بعدی. سلام استاد، سلام علیکم، حالتون خوبه؟ کسانی که هنگام مرگ بدنشون تغییر شکل میده، مثلا وقت سوختن دست و پا خمیده میشن، کالبد برزخیشون هم همینجوری میشه، همزادشون چی میشه؟ خب کسانی که مثلا مرگشون با آتش سوزیه یا تصادف یا حالا هر اتفاقای مثلا ناگواری که براشون میفته، کالبدشون شخص جسم سوخته، کالبد نمیسوزه، یعنی اون شکلی نیست. خب ولی کسانی که خودکشی میکنن کالبدشون هم بله اون شکلی میشه و احتمال خیلی قوی همزادشون هم اذیت میکنن. ببینین فرشته یه مرگ، ملک الموت، وقتی میخواد برای یه انسانی بیاد، خب قاعدتاً زودتر میادش، خب تا اون ساعت و ثانیه و اون اتفاق بخواد برای شخص بیفته و روح و بردار رو ببره، زودتر میاد. تو این زودتر اومدنه تمام اتصالات رو قطع میکنه، حتی انرژی خارها، همزاد، میخواد هرچه باشه همه رو قطع میکنه. به خاطر همینه اون شخص خیلیا که اوکی هستن لحاظ اخلاقی و رفتاری متوجه میشن که مرگشون نزدیکه. دلیلش اینه، حس سبکی خیلی خاصی بهشون دست میده، چون ملک الموت همه این اتصالات رو قطع میکنه که روح و راحت بتونه ورداره و ببره. خب کالبدا و اینا. حالا این کسی که نه یا خیلی آدم عادی یهو میسوزه یا حتی احتمال داره توی انفجار متلاشی بشه، نه کالبدش همون شکلی هست، هیچ مشکلی نداره. ولی کسانی که خودکشی میکنن تو همون حالت میمونن و با همون وسیله که خودکشی کردن عذاب میبینن. این دوتا نکته با هم فرق میکنن. ادامه سوال. آیا موقع غسل دادن به هر قیمتی باید دست و پاشون صاف بشه؟ اینو من نمیدونم، اینو باید از مراجع بپرسی، من اطلاعی ندارم سر این قضیه. خب سوال بعدی. یه سوال استاد، برای اینکه سر کار تو چشم نباشیم چیکار کنیم و اینکه سر شیفت مثلا بهمون گیر ندن توی کار؟ کلا میخواین تو چشم نباشین و اذیت نشین، آیه 9 سوره یاسین، بسم الله الرحمن الرحیم، و جعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا، اینو باید بخونید، حفظش بکن، همیشه بخونش. آیت الکرسی هم خوبه ها، ولی خب بستگی داره که حالا کدوم یکیشونو تو روش زوم بشی مرتب بخونی ازش استفاده کنی. سال بعدی. سلام علیکم. در تجربه نزدیک به مرگ اخیر که در کانال آقای شایان هست، نمیشناسم، ندیدم، و همینطور تجربه آقای تحریری که هر کدام به نوعی از حادثه زلزله یا انفجاری بزرگ در تهران خبر میدهند که باعث میشه بسیار خرابی ها و مرگ و میر اتفاق بیفتد، در یک قالب شکل بزرگ و همه به شهرهای اطراف پناه میبرند. از حضور شما میخواستم بپرسم آیا شما همین مسئله رو شنیدید؟ آیا تصدیق میکنه؟ اگر بله که سپاس، نه یا حق یا علی. آقای شایان، کانال آقای شایان تجربه نزدیک به مرگ، اینو من ندیدم، حالا بعد نگاه میکنم، بچه ها میپرسم ببینم کجاست کانالش چطوریه، میپرسم. آقای تحریری همون آقایی که عینک میزنه دیالیزم میشه، بنده خدا انشالله خدا شفاش بده. خب اولی رو گفتم مثلا ندیدم تا حالا، نمیدونم تو کدومه، ولی آقای تحریری رو من 2 کلیپ ازشون توی اینستا دیدم. خب ببینین یه واقعیت بگم، این بنده خدا هر چیزی رو که داره میگه خب واقعا دیده، یعنی دیده های خودش رو داره میگه، هیچ کذبی درش نیست. خب این از این. و این که نکته مهم اینجاست، این قبلش گفتم که بدونید این بنده خدا واقعا داره راستش رو میگه، واقعا چیزی رو که دیده داره میگه. خب ولی ما یه نکته بسیار مهمی داریم تو این مسئله.
تو مباحث برون فکنی، تجربه بعد از مرگ، اینا رو توضیح بدم. خوابهای آگاهانه، خوابهای صادقانه. یه مسئله خیلی مهمی رو که داریم، همیشه اون چیزی رو که میبینیم قرار نیست اتفاق بیفته. متوجهین؟ این خیلی نکته مهمیه، پس یادتون باشه. حالا در مورد زلزله که میگی، از لحاظ علمی هم مثلا ثابت شده یه زلزله خیلی بزرگی توی تهران میاد. حالا کی بیاد من دیگه نمیدونم، ولی از لحاظ علمی بله ثابت شده است. اصلا در موردش صحبت کردن، یه مستند هم در موردش ساخته شده، اونو میتونید ببینید. و همه چی هم دست خداست دیگه. حالا اون که اتفاق بیفته و چجور باشه و به چه شکل باشه. ولی در مورد چیزایی که ما میبینیم، حالا یا در خواب یا در برون فکنی یا در حالت کما. ببینین دوستان، در حالت کما خب خیلی از دوستانی که حالا من دیدم دیگه، حالا جاهای دیگه تجربه های موقت داشتن، خیلی وقتا روح داره تجربه میکنه ولی روح یه بازگشت به جسم داره. خب شاید اصلا خود شخص هم متوجه نشه، ولی کالبد اختریش میبینی رفته بیرون. خب از نوع دیدنها، از نوع رفت و برگشت های به جسم متوجه میشیم که الان این شخص داره روحش داره میبینه یا اینکه کالبد اختریش داره میبینه. اینا خیلی نکات مهمیه. حتی توی خواب، حتی توی برون فکنی که حالا بشینی آگاهانه برون فکنی بکنی، شما احتمال داره برون فکنی بکنی و یه اتفاقی رو از آینده ببینی، ولی این نشون دهنده ای نیست که اون اتفاق قرار بیفته. خب اصلا ما چرا تعبیر خواب داریم؟ خود تعبیر خواب توی خیلی از برون فکنی ها هم صدق میکنه. یه مثال از خودم براتون بزنم واضح تر باشه، حالا یه چیزی هم تعریف کنیم. من پارسال یه بند خدایی رو پاکسازی کردم. خب کار پاکسازیشو انجام دادم. بعد از همون مثلا تقریبا روزی که میخواستم پاکسازیشو انجام بدم، متوجه شدم که یک دریچه به نام ایشون باز شده. خب یه دریچه که نه تو خونشه، بیرون از خونشه و هیچ اتصالی هم به این شخص نداشت. یعنی هیچ اتصال موجودی و اتری و هر جوری که بخوایم حساب بکنیم به این شخص نداشت، ولی این توی اصطلاحاً روی اسمش دریچه باز شده بود و اون دریچه هم انرژی زیادی داشت. میدونی انرژیشو میتونستم از فشاری که اون دریچه روی انرژی این شخص آورده بود متوجه میشدم که این دریچه چقدر میتونه دریچه مثلا خطرناکی باشه یا دریچه بزرگی باشه. خب ما اینو پاکسازیش کردیم، حالش هم خوب شد، هیچ مشکلی هم نداشت و واقعا هم حصار شد، پاکسازی شد، هیچ. ولی دریچه بود و من کلن کسی رو که پاکسازی میکنم خیلی بهش فکر میکنم. خب یعنی اینجوری نیست طرف یه چیزی بگه ازش گذرا بگذرم، چیزی که بهش نمیگم، خودم میشینم فکر میکنم چرا اینجا این کارو کرد، بررسیش میکنم، چرا مثلا این حالت رو داشت، میدونی، بررسیش میکنم. با اینکه مطمئنم ماورایی نیست، مطمئنم جنی بهش وصل نیست، جنی توی خونش نیست، سحر و جادویی نداره، هیچی نداره، ولی چرا باید یه همچین انرژی روی حاله بدن این شخص باشه؟ اونم حاله چی؟ حاله ذهنی که زود درگیر میشه. خب باعث شد من چک کنم دیگه، ببینم چرا. هر کار میکردیم ببین یه انرژی فقط رو حاله بود، رو کالبد ذهنی بود و خب به مدت این به هر حال اعمال انجام دادن اعمال بعد دقیقش این کامل میرفت، از بین میرفت، تقریبا تو 2-3 روزه از بین میرفت، ولی ذهنمو درگیر کرده بود. خلاصه من مثلا خیلی بررسی کردم که ببینم آقا این چیه داستانش. فهمیدم یه دریچه باز شده، یه دریچه به اسم این شخصه و این دریچه نه تو خونه است، نه تو شهر خودشه، نه هیچ جای دیگه. که من ازش با پرسیدم، گفتم شما مثلا تازه اومدین تو این شهر یا مثلا حالا باقی، ویلایی، جایی دارید نزدیک رودخونه
که گفت نه من یه زمانی میرفتم پیش رودخونه فلانجا مثلا مراقبه های طولانی مدت انجام میدادم. اینا میرفتن کنار رودخونه، چند تا رفیق بودن، مثلا حالا 5 سال قبلش بوده. خب 5 سال قبل این که ازش من پرسیدم، شم روشن میکردن، عود و بخور روشن میکردن و شروع میکردن مراقبه و مراقبه های خیلی عمیق و رودخونه هم جلوشون بوده. خب به من گفت اون موقع ها این کار رو انجام میدادم. پس من متوجه شدم، میگم که بعد یه سری قضیه تفکر کنی و بررسیش کنی. متوجه شدم دریچه که باز شده احتمالا تو همون نقطه است. ازش آدرس رو پرسیدم که کجا بوده چجور بوده، آدرس رو گفت. حالا توی برون فکنی و اینا من اون نقطه رو چک میکردم، حالا ماورایی و هر چی بگیم، بعضی چیزایی نمیشه دقیق گفت، اونجا رو چک میکردم که ببینم آیا میتونم این دریچه رو پیدا کنم یا نه. خب به هر حال به اسم شخص بود، درست خودش اطلاع نداره و اصلا دریچه هم خطرناکه، درست خودش حصار شده کامل، هیچ مشکلی نداره و اصلا تا سالها هم براش مشکلی پیش نمیاد اگه اشتباهی نکنه، ولی این دریچه بازه و هم بررسیش میکردم. اصلا من هر جوره که چک میکردم این دریچه رو تو ماورا نمیدیدمش. خب هر جوری دیگه حالا اونای دیگه بررسی میکردن نمیدیدن دریچه رو. خب تا من حضوراً رفتم اونجا. خیلی کم پیش میاد، ببین خیلی کم پیش میاد اصلا من حضوراً برم یه کاری رو بخوام انجام بدم. خواستم برم ببینم داستان چیه. رفتم اونجا تو اون نقطه‌ای که گفته بود، میخواستم ببینم میتونم از نزدیک برم انرژیشو حس بکنم، بفهمم این دریچه کجا باز شده. خب رفتم اونجا، واقعا دریچه رو پیدا نکردم و جالبش اینجا بود. حالا بحث ما سر خواب که میگید، از اون روز به بعد حالا ما برگشتیم خونه و من قرار بود یه 2 روز برم مسافرت، یه مسافرت کاری داشتم باید میرفتم و هیچ کم از این جریان خبر نداشت که من باید برم یه مسافرت کاری، هیچ کس اطلاعی نداشت. از فردای اون روز مثلا 3 نفر به من زنگ زدن که ما خواب دیدیم تو داشتی میرفتی و این همچین اتفاقی برات میفته توی مسیر، نرو، اگر میخوای بری جایی نرو، ما یه همچین خوابی رو دیدیم. و جالب بود آدمای مختلف توی شهرهای مختلف به من زنگ میزدن، خیلی دقیقم بهم میگفتن. یعنی آدمی که اصلا نمیدونه ماشین من چه رنگیه بهم میگفت، لباسم بهم میگفت، نمیدونه اصلا همه چی رو دقیق بهم میگفت. خب من با یکی از دوستان میخواستم برم، دقیقا دوستم مثلا چه شکلیه چند سالشه، خب اینقدر دقیق دیده بودن. خب جالب بود دیگه. حالا اگر مثلا یه شخص دیگه باشه خب قاعدتا اون مسافرت رو نمیره، ولی من رفتم. گفتم اول این که دست خداست، مرگ و زندگی دست خداست، اگه قرار من اینجوری بمیرم خب میمیرم که نمیتونم که ازش فرار کنم. مسافرتم رفتم و اومدم و خدا رضا مرتبه شد، هیچ اتفاقی هم نیفتاد. بعد از اون خوابای دیگه، آدمای دیگه به من زنگ میزنن. ببین یعنی لول آدما باز تغییر کرد، کسایی که بهشون خیلی مطمئن ترم میدونیم، باز اونا هم یه سری خوابا در مورد من میدیدن. من متوجه شدم، نشستم فکر کردم، گفتم حالا اینا چرا با همینگی خواب بر علیه من ببینن. یه هرچی از همون جایی که من رفتم دنبال دریچه، یه اتفاقی از اونجا داره میفته. خلاصه اینو که متوجه شدم یهو دیگه خوابا خودم، یعنی دیگه خودم یه سری خوابا رو میدیدم توی خواب. ببینید چقدر این مسئله خواب چقدر مهمه، اینا رو توضیح میدم که بدونه خیلی مهمه. توی خواب یه سری از دوستای قدیمی مو میدیدم، مثلا طرف آقا من 8 سال 9 سال ازش خبر ندارم، نمیدونم مرده است زنده است، این میومد تو خواب من و من تو خواب میفهمیدم این رفیقم نیست، شبیه رفیقمه، میدونی. اصلا دیگه آدمی که آگاه باشه، حالا روی خودش کار کنه دیگه، تو خواباش هم آگاهه.
و نزدیک نمیشد. مثلا بهش میگفتم بیا دلم برات تنگ شده، مثلا نزدیک بشو، نزدیک نمیشد. ببینین موجودات ماورایی که با شما دشمن هستن به هیچ عنوان تو خواب نزدیکتون نمیشن. مخص 1% اندازه یه سر سوزن بدون تو این آگاهی رو داری که توی خواب میتونی اونو از بین ببری، نزدیک نمیشه. یه خیلی نکته مهمیه. کسایی که خواب میبینونه میترسین تو خواباتون، تو بیداری اینو به خودتون تلقین کنین که شما خیلی قدرتمندتر از این حرفایید. خلاصه نزدیک نمیشد و منو تهدید میکرد و یه سری حرفا میزد و میدونیم. و دوباره مثلا فرداش یه خواب دیگه، باز یکی دیگه رفیقام. خب من متوجه شدم، گفتم این یه موجودیه، به هر حال اجنه این کارو نمیکنن، اجنه های معمولی این کارو نمیکنن، با کالبد شخص دیگری بتونن بیان. فهمیدم این جز شیاطینه. جالب اینجا بود، همین که فهمیدم جز شیاطینه، خوابه دیگه تغییر کرد، دیگه قشنگ با شمایل خودش به من نشون میداد. به سطح یه بیابونی نشسته بود، مثلا منم تو خواب، حالا تو خواب مثلا من میدیدم حالا با کسانی بودم، داشتم یه کاری رو انجام میدم، یهو همطور رفته رفته میرفتم تو این بیابونه، بعد مینشست از فاصله، اصلا نزدیک نمیشد. جالب اینجا بود، من نزدیک میشدم این میرفت عقب‌تر، همون حالت نشستهش عقب‌تر میرفت. خب دیگه دوتامون میفهمیدیم دیگه. حالا من فهمیده بودم این جزء شیاطینه، اونم میدونست که من فهمیدم و احتمال داره یه کاری انجام بدم و تهدید میکرد. حالا ببین، خب من به خاطر مشغله کاری اینجا فکرم دیگه اینی که دیدمش، فکرم به اون دریچه نرفت. این داستانی که بهتون میگم، این پروژه 6-7 ماه طول کشید، فکرم به اون دریچه نرفت تا یه روزی نشستم مثلا قرآن خوندم، سوره طه رو خوندم، از خدا خواستم، گفتم خدایا این کیه داره اذیت میکنه؟ من تمام کسا به هر حال پاکسازی هاشون تکمیله، همه چی اوکیه خدا رو شکر به لطف خداوند. این از کجا پیدا شده؟ هی میره تو خوابه، میره تو خوابه، تو خواب من، میدونی. خب مختل کرده بود زندگی رو. تا یه روزی یعنی دوباره خوابش رو دیدم، چند روز بعدش خوابش رو دیدم. این بار ایستاده بود کنار یه درختی و پایین لباسش خیس بود. یعنی من تو خواب وقتی این پایین لباسش رو دیدم خیسه، متوجه شدم این ربط داره به همون رودخونه. در جا متوجه شدم و خودش هم فهمید که من متوجه شدم. اصلا جا خورد و که سری از خواب من پریدم، اونم یا با یه حالت صدای رفت. و ببینی این شکلیه. به هر حال این دریچه رو بستیم، حالا هر جوری بود بسته شد و تموم شد و همه چی تمام شد. اینم جزء شیاطین بود، یعنی جزء اجنه نبود. ولی باور کنین تو این چندین ماه خوابایی رو میدیدم یا دیگران خوابایی در مورد من میدیدن که خدا رضای مرتبه شد هیچ کدومش اتفاق نیفتاد، که اگر میخواست اتفاق بیفته من باید حالا 20 بار میمردم. پس این چیزا ملاک نیست. این یه مورد بعدی براتون توضیح بدم. من یه بار توی یکی از برونفکنیام، حالا میگیم دیگه، توی یکی از برونفکنیام شهر رو دیدم. همیشه معمولا حالا کسایی که برونفکنی کردن میدونن، مثلا تو کوچه خیابون قدم میزدم و تو همین قدم زدنا یک سری موجود رو دیدم شبیه انسان ولی یکم فرق داشتن. حالا قامت انسانی قد بلند، یکم فرق داشتن و اینا مردم رو با چاقو میزدن. مثلا تو شلوغی چاقو میزدن به مردم، میرن میزد به یکی دیگه، به بعضی ها نمیتونست بزنه و اینقدر طبیعی بود که حتی توی خواب، خب مثلا من متوجه نشدم این موجود دیگه است، اصلا یه حسی اینجوری به من نداد. بعد که خواب بیدار شدم، یعنی برگشتم تو جسم، متوجه شدم مردم رو میزد و مثلا من که بیدار شدم گفتم فکر کنم قراره یه اتفاق بیفته. این زمان داعشه. خب من فکرم رفت سمت اونا، گفتم نکنه داعشی ها مثلا میریزن. خب خرمشهرم ما یه جایی مینشه اروند
رود اگر نه اروند کنار، اروند رودخونه اروند، ما ایورش بودیم، ایورش هم عراق بود دیگه. من گفتم تازه داعش اومده بود، گفتم نکنه اینا ای رودخونه رد کنم بیان، ما هم خونه چهارمی هستیم. این استرسی گرفتم واقعیتش. داستانم خیلی قدیمیه دیگه. و اصلا نگاه کن، یه چطوری بهتون بگم، بعد وقتی بهش بها میدی، یعنی میگه آقا بس این اتفاقی میفته. خب من دقیقاً دیدم دیگه، دقیقاً کوچمون رو دیدم، محلمون، همسایه هامون، کسایی که زندگی میکرده و این میومن میزد اینا رو دیگه، تعدادشون هم زیاد بود. خب من دیگه گفتم شاید همینه، حتما من خوابی که دیدم. خب قاعدتا هم یکم احتیاط میکردم دیگه، حالا سعی میکردم به بعضیا بگم آقا مثلا اونور اوضاع خرابه، اونور مرز حواستون باشه، همین همسایه هامون. ولی چیزی دیده بودم و نمیگفتم و هیچ وقت اون اتفاق نیفتاد. تاجه هیچ وقت اون اتفاق نیفتاد. من باز همونجا تو همون خونه بودم که جنگ آمریکا و عراق بود. خب مثلا من خواب دیدم که مثلا این تانکا رو با این حالا اسم چیزیش نه، یه دکش بهش میگن، تانکو مثلا با یه دکش میارن این ور رودخونه که بیارن مثلا تو ایران. و واقعا این خواب دیدم و کسایی هم میدیدم میزدن خونه های مردم و فلان و، ولی هیچ وقت هم اون اتفاق نیفتاد. پس این ملاک نیست. ببینید اینایی که دارم بهتون میگم تجربه است. به هر حال یک عمر برون فکنی بوده، یک عمر خوابای آگاهانه بوده، تحلیل کردن اینا بوده، پرسیدن بوده، تحقیق بوده. هیچ وقت اون اتفاق نیفتاد. همون جایی که من میگم، البته الان یه ساختمون ساختن، اون موقع یه ساختمون خرابه ای بود، یعنی مال دوران جنگ بود، شهدای علقمه. خب دقیقا همونجا رو دارم میگم. ما خونمون 4 تا مثلا خونه پایین تر بود، یعنی روبروش تو کوچه بودیم. همونجا مثلا یه خونه بود، خونه قدیمی بود، تو جنگ خراب شده بود و روی من یک بار رفتم داخلش. خب اون موقعی که من دارم تعریف میکنم هنوز مثل الان یه محدودیتی گذاشتن، اون موقع نبود. یه خونه خرابه 2 طبقه، تیر و ترکش خورده. ما هم سنمون پایین تر بود، مثلا با رفیقامون که بازی میکردیم مینشستیم لبه شط، همون لبه رودخونه مینشستیم. حالا تو این هم یه وقتای بازی میکردیم، از توش رد میشدیم میومدیم بیایم سمت خونه. صحن ببین رو دیواراش یه چیزایی نوشته بودن، حالا هم رزمنده خود ایرانی، عراقی، تو خونه رو دیواراش نوشته بودن. و من اولین باری که رفتم مثلا یکی از این نوشته ها رو خونده بودم، اولین بار بود که دیگه میخوندم، یه نوشته که مال عراقی ها بود، عربی نوشته شده بود. تا مدت ها خواب این خونه رو میدیدم. از خرمشهرم رفته بودم، چون من زیاد مثلا این بریم و میرفتم شهرهای مختلف کار میکردم، مثلا توی شهر دیگه بوده، هنوز خواب اونجا رو میدیدم. هر مثلا ماهی 2 بار خواب اونجا رو میدیدم. خب مثلا خواب میدیدم یه اتفاقاتی داره اونجا میفته، مثلا خواب میدیدم اونجا انگار مثلا یه بمبی رو قایم کردن از اون موقع، در صورتی که اصلا هیچ وقت همچین چیزی نبود. و بعدش دیگه خرابش کردن، درست کردن، یه ساختمونی ساخته شد، هیچ وقت همچین چیزی نبود. خیلی وقتا به این اصلا اکثر موقع شما اصلا نباید به این اتفاقات بسنده کنید. و این نیست که شخص خدای نکرده داره دروغ میگه، نه، شخص دیده، واقعا هم دیده، داره راستشو میگه، اون چیزی رو که دیده داره بیان میکنه. ولی آیا اون دیده درسته یا نه، اون اتفاق قراره بیفته یا نیفته، میدونین؟ و خیلی چیزا تو این دنیا اصلا به اذن خداوند تغییر میکنه. خواب حاصله، ببینین خیلی از برون فکنی ها، خیلی از خواب ها، این ضمیر ناخودآگاه اگر شناخت کاملی روش پیدا بکنیم متوجه میشیم خیلی چیزا به مرور زمان جمع میشه تو این ضمیر ناخودآگاه و شما به صورت یه خواب کلی میبینیش. خواب میبینی مثلا ایران جنگ شده، تمام خونه ها رو
ترکوندن و داغون کردن. شاید هیچ وقت همچین اتفاقی نیفته، شاید هم بیفته، ولی کلا این ضمیر ناخودآگاه تو در دورانی ساخته شده و حالا داره به این شکل خودش نشون میده. و اینم کلا بدونین دوستان، هر کسی که یک بار روح از بدنش جدا بشه برگرده، یا کالبد اختریش یک بار جدا بشه و برگرده، این اتفاق زیاد براش میفته. خود روح من میگم، خود روح، خود کالبد اصلی که مرگ موقت رو تجربه میکنه، یک بار که در بیاد اصلا دیگه میلی به این جسم دیگه نداره. خب این شخص دیگه میبینی میره تو خوابای صادقه، میره اصلا هر شب احتمال داره برونفکنی کنه دیگه، تو برونفکنیاش مثلا کالبد اختریش در بیاد، چون روح نمیشینه زیاد دیگه. توجه دیگه میدونه این اصلا این دنیا و این زندگی رو به خودش میاد، آگاه میشه، میفهمه یه زندگی انتخاب کرده بوده، تو این نقطه اتفاق براش افتاده، رفته اونور دیده همه چیش بروز شده، متوجه شده چی به چیه. حالا وقتی میاد تو جسم زیاد بند نمیشه، و وقتی هم زیاد بند نشه شخص زیاد خواب میبینه، زیاد بند نشه کالبد اختریش خیلی در میاد. همیشه توی برونفکنی، اینم بدونین جداگونه، توی برونفکنی همون یک بار آگاهانه و درست حسابیش خیلی مهمه، چون اگه یک بار اتفاق بیفته بعد از اون خیلی راحت تر این کالبد در میاد. این خیلی نکته مهمه. معمولا قبلش کالبد وقتی در میاد با ترس دیگه، یهو میاد تو جسم یا با جیغ میکشه یهو بیدار میشی، میدونیم اوایلش این شکلیه. ولی وقتی یک بار درست کالبد اختری در بیاد و یه تجربه خوبی رو داشته باشه، وقتی شما آب اون آرامش برسی، ترس از دور بشه، این کالبد همیشه در میاد دیگه. اگر خودت هم انسانی باشی که روی روند زندگی خودت خیلی سبک زندگی تو درست کرده باشی، تو مسیر نور باشی، خب هر شب در میاد، هر شب 2-3 بارم به رو بیاد، میره در میاد برمیگرده. پس به خوابا زیاد اهمیت ندین. من خودم از این خوابا خیلی میبینم تا دلتون بخواد، ولی دیگه فهمیدم دیگه، میدونم همه چی دست خود است. سال بعدی مثلا خواب میبینه، چند وقت پیشه که دوستان گفته بود خواب دیده بود که مثلا همسرش فوت میکنه، خب به ما پیام داده بود و تاریخ هم میگفت، تاریخ میگفت، ساعت میگفت. گفتمش بابا همه ما میمیریم، همه این دنیا میریم، الکی تاریخ و اینا نذار، خودت هم اذیت نکن. الان از اون تاریخ هم خیلی گذشته، طرف همسر صحیح و سالم داره زندگی میکنه. پس به این خواب زیاد اهمیت ندیم و هر چی بهش بیشتر تمرکز کنی بدتره. حالا تجربه این دوست عزیزمون فهمیدیش چی بود؟ ای تحریریان بخشش، من دو تا فیلم بیشتر ازش تو اینستا، فیلمای کوتاه ندیدم. بخش زیادیش روحشه، یه بخشیش کالبدشه، میدونین یه بخشی اون کالبده. خودت متوجه میشی، مثلا خودش هم حتی متوجه میشه، میگه این چیزی که من میبینم، مثال یا خود من آقا مثلا یه چیز از آینده دیدم، وقتی میبینم میگم آقا این یه تناقضایی وجود داره، خب چرا باید اینجوری باشه؟ خب این میشه بعد ماورایی. و نکته مهم، ما در بعد ماوراییمون یه سری اتفاقات میفته، در لایه های موازی سری اتفاقات میفته که ربطی به این عالم نداره. فکرم نکن فقط در اینجا زندگی میکنی، لایه های مختلفی وجود داری، احتمال داره خیلی چیزای اونور رو ببینی. ایشالله هم که دعا میکنیم بنده خدا حالش خوب بشه. ولی باز تکرار میکنم، من 2 فیلم فقط تو اینست، ازش فیلم طولانی و اینطوری ندیدم. اون دوستمونم که گفتی آقای شایان، زی اسکرین بگیرم برم پیج اونم نگاه کنم. خب سال بعدی لطفاً سلام علیکم. سلام. لطفاً درباره یه سری اساتید انرژی که کلیپاشون پر شده توی یوتیوب و اینستا، اساتید خارجی و ایرانی هستن که با دستشون یه کارهایی میکنن روی بدن شخص از یک کم فاصله و بعد اون شخص شروع به حرکات غیرعادی یا گریه میکنه، تو میلرزه و گریه میکنه. اینا چه کار میکنن؟ من جدیداً هم خارجیشون رو دیدم هم ایرانی، و این رو هم پاکسازی یا برونریزی میدونن و جریان انرژی توی مریدین ها اینا چطوری باعث میشن. ببینید
اول اون استادی که میخواد این کار انجام بده باید چاکراهای کف دستش خیلی قوی و فعال باشن، ولی در اصل اون اتفاق داره درون بدن شخص میفته. یک حالتیه که شما اون آرامش رو به اون شخص میدی و یک انرژی دور بدن حاله بدنش، اصطلاحاً یک انرژی فقط میفرستی. خب بیشتر همونی که تو بدن شخص داره اتفاق میکنه. مثل یه حالت بارهای الکتریکی توی بدن انسانه. خب اون بارهای منفی رو انسان پس میزنه. ما خیلی چیزا داریم که توی وجودمون بسته شده، حتی گریه کردن، حتی داد زدن سر یه نفر، جیغ کشیدن به راحتی آواز خوندن، به راحتی یه کاری رو انجام دادن. همه اینا مثل یه قفلی تو وجود انسانه که با این حرکت خب اصطلاحاً اینا رو خروج میدن، یعنی اون بارای الکتریکی کانالای بدن انسان رو تنظیم میکنن و اون اتفاقی که داره تو جسم شخص میفته. خب استاده حالا درسته و خیلی هاشون میان یه سری تو دستا حرکت میدن و اینا، آنچنان انرژی خاصی اون استاد نمیذاره، گفتم مگه اینکه کانالای کف چاکرای کف هر دو دستش باز باشه. بیشتر اون شخص رو به اون آرامش میرسونه، بدنش ریلکس میشه که میره تو خلع، میره تو خلسه، یعنی ورودش میدی تو خلسه. خود شما هم توی خونه میتونین این کار انجام بدین، دراز بکشین، حداقل 20 بار یا 30 بار دم و بازدم عمیق انجام بدین، راحت استرس اینو نداشته باشی یکی الان میاد تو اتاق، استرس اینو نداشته باشی یکی داره نگاهت میکنه. قشنگ بری توی خلسه. وقتی وارد خلسه شدی، 2 تا پاهات هست که اینجورن، یکم پاهاتو تکون بده، یکم اینجور پاهاتو تکون بده، میبینی میری رو ویبره. هر کسی اون بستگی های کانالاش بیشتر باشه ویبرش بیشتره، میری روی یه ویبره و اینا رو میدی، احتمال داره گریه کنی، احتمال داره جیغ بزنی و بستگی داره تو چند جلسه بخوای این کار رو انجام بدی. ولی بعضیا هستن نه، بعضیا کارشون اشتباهه. من یکی رو 2-3 سال پیش دیدم دایره میکشید دور شخص. اگر دیدین دایره دورتون کشید، ستاره کشید و داستانایی در آورد، انجام ندید. این مسئله نه نیازی به دایره داره، نه ستاره و نه شمع و نه عود و نه بخور. شخص باید بره تو خلسه که بتونه سبک بشه، بتونه همه چی رو بریزه بیرون. انرژی بدنش اینطور میفته رو لرز، یا گریه میکنه یا جیغ میزنه. حالا بعضی هم هستن یهو میبینی مثلا تو حالت گیر میده به پدرش، تو چرا با من این کار، که خودش با خودش حرف میزنه. این داره تخلیه میشه. یه روش قدیمی هم هست تو متافیزیک. میگم دیگه پیاز داغشو زیاد نکنن که متاسفانه میشه. حالا ببینین چند وقت دیگه چی میشه، حالا تازه اولشه. سال بعدی. سلام سر، ممنون شما هرز دادین. سوال من این است که برای باطل کردن دعای شهوتی یا به عبارت خیلی شرمنده وازمه من دچار مشکل شدم. ببین همون غسل قرآن و قرآن خوندن سوره عنکبوت و سوره طه اینو انجام بده، اون هر سحر و جادویی باشه باطل میکنه. هرزم بذار. بعضی از اتفاقات که مال حالا شهوت و این داستان ها هست، اینا تعب بدنتونه ها، اینم توجه بکنیم بهش. دکتری برید ببینین اصلا شاید تعب بدنت یه تغییراتی کرده، شاید یه تنش فرکانسی داشتی، تنش تغییر مزاج، مثلا از گرم از خونی داشتی تو سودایی، یه تغییر اینجوری اوایلش و این میمونه. پس دکتر حتما بریم برای این مسائل. این نیست که فقط بگیم ماوراه. حالا اگه آب قرآنی نمیخوای انجام بدی، سوره آل عمران رو گوش بده 40 روز. سال بعدی. سلام علیکم. سال در مورد تشنج و صرع دارم. چه اتفاقات ماورایی موجب میشه فرد دچار تشنج بدون سابقه و علائم بیماری شود؟ مربوط به همزاد میشود
اگر در سن نوجوانی شروع شود، حلی برای رفع این موضوع است. توضیح دادم تو همین کلیپ، همون باد ام الصبیانه بیشتر تا فیزیکی میشه. وقتی فیزیکی شد، ببین طرف حتی پاکسازیش بکنی میبینی تا مدت ها این حالتو داره. متاسفانه خانواده یکم دیر به این قضیه رسیدگی میکنن و وقتی هم میخوان رسیدگی کنن میرن دعا میگیرن، میرن جادو میگیرن. میخواد بچه خوب بشه دیگه، هر کاری میکنه و این هی بدترش میکنه. این درست نیست. ببینین من کسی بوده با هزینه خودم خیلی کارا براش انجام دادم، ولی اصلا خانوادهش حاضر نیستن یه قرآن بالا سر طرف پخش کنن. یعنی اصلا آدم تعجب میکنه، حاضر نیستن مثلا باشون حرف میزنن، اینقدر بد باد حرف میزنن. خب میگه حالا چرا اینجوری با ما حرف میزنی؟ شما که نه هزینه ای دادی، نه کاری کردی، نه چیزی. خب چرا نوع صحبت کردنت شکلیه؟ ما روز اول به تو میگیم آقا مثلا این بیماری، این مسئله باید 3-4 ماه صبر کنی. ولی متاسفانه میگم دیر بهش رسیدگی میشه، فیزیکی میشه، جسم ضعیف میشه، مثلا این دست ضعیف میشه. خب شما هر مشکل این جنا و منا و این داستاناش و باداش هم ازش رفع بکنی، این دسته ضعیفه، این 7 ماه 8 ماه زمان میبره برگرده. این جسم مثلا 5 سال درگیر همچین داستانی بوده، تشنجه بوده، ترس تو بدنش ریشه کرده، پاکسازی ماورایی هم بشه، باز تا مدت ها میبینی این حالته هست. متاسفانه باز بستگی همون باده. ما بیشتر رو این میگیم باد ام الصبیان. چرا؟ چون سیستم عصبی بدن رو میریزه به هم. وقتی هم سیستم عصبی رخت به هم موجوده که بره، اون سیستم رخته به هم، باید درمانش رو ادامه بده، یه سری کارا انجام بده. توی بدن هر انسانی هم متفاوته. یکی میبینی بدنش ضعیفتره، دیرتر سر پا میشه، یکی میبینی بدنش قویتر، زودتر سر پا میشه، یکی خیلی زود به خودش رسیده، یکی خیلی دیر رسیده. تو اینطور مواقع اولین کاری که انجام میدید یه هرز بازوبند، یا اگه 2 تا بازوبند بذارید، قرآن بالا سرتون بذارین، سنگ زاج و سنگ نمک هم زیر سرتون بذارید که همون اوایلش هرچی هست پیشروی نکنه. این داستانش. و این که میگه مربوط میشه به همزاد، یه بخشش بله به همزاد ربط داره. همزاد میزنن دیگه، همزاد مریض میکنن که طرف میفته. یه بخشش به اون ربط داره، به کالبدا ربط داره، به سیستم عصبی بدن ربط داره. یه چیز پیچیده ایه و معمولا هم با یه عقیقه خوب نمیشن. حداقل بس دیگه، اگه خیلی اوضاعش خراب باشه دیگه 4 تا میخواد. اگه نه تازه اتفاق افتاده، برای زیاد سالیان درازی ازش طول نکشیده، دعا براش نگرفتن، با یه عقیقه خوب میشه. سال بعدی. سلام استاد، لطفاً سوال منو جواب بدین. اینطور که متوجه شدم تمام آدما چون کم یا زیاد غیبت و الفاظ بد رو به کار میبرن، انرژی خوار دارن. انرژی خوار از چه لولی، چه درصدی بیشتر بشه حال افراد بد میشه؟ چون خیلی ها نماز نمیخوان. ببینیم خب ادامه سوالات که انرژی خوار دفع میشه لطفاً جواب بدین. و یه سال دیگه، داستان این ویروس کرونا رو ولش کن دیگه، دنیا همه در موردش گفتن، همونی که میگن دقیقاً همونه. خب بریم سر وقت انرژی خوار. بله همه ما انسان ها احتمال داره دروغ بگیم، غیبت کنیم، اخلاقیات حالا ناخودآگاه داشته باشیم. ولی چه زمانی که انرژی خوار زیادتر میشه و حالت بد میشه؟ زمانی که یه اخلاق یا رفتار یا تفکر غالب داشته باشی، شدیداً ترسو باشی، شدیداً آدم خشمگینی باشی، زیاد دروغ بگی، زیاد غیبت کنی، یعنی روزت بدون غیبت نگذره. خب اونجاست که یه اخلاق غالب بهش میگن. خب انرژی خوار جذب میشه. مثلا طرف زیاد حمام نمیره، 2 هفته 1 بار میره، 3 هفته 1 بار حمام میره. خب انرژی خوارای بیشتری جذب میکنه. مثلا همون دوشکش، رخت خوابش، پتوش، بالشش، اینا رو نمیشوره، هر سال 1 بار میشوره. خب اینا باعث میشه یک انرژی راکت جمع بشه و تو خواب انرژی خوار جذب طرف بشه، مخصوصا اگه اخلاق غالب بد داشته باشه.
اگه نور باشه نه اتفاقی براش نمیفته، یعنی حاله بدنش اوکی باشه. همون گفتم اخلاق غالب. و رفته رفته میبینی طرف یکی از چاکراهاش درگیر میشه. مثلا پا درد میگیره، خب چاکرا ریشش درگیر شده. میگرنی میشه، خب چاکرا چشم سومش درگیر شده. تیرویدی میشه، چاکرای گلوش درگیر شده. انرژی خوار اونجا زیاد انرژی داره میبره. نکتهش اینجاست که باید تمرین بکنه. سال بعدی استاد سلام علیکم. سلام علیکم. برای بچه دار شدن چه روشی چه روش بفرمایید؟ خب ولش کن. جمله بندیه همه چی نرماله ولی بچه نمیشه، انگار ماورای نه. روشی که بهتون میگم خیلی روش خوبیه. اگه بتونین انجامش بدین مطمئنا انشالله خدا شما رو صاحب فرزند میکنه. 40 روز، روزی حالا 2 تا یا 4 تا دونه انار میاری دون میکنی توی کاسه. خب روی این انارا سوره یاسین میخونی. 1 بار سوره یاسین بخون، خودت و همسرت بخورین به مدت 40 روز. روزی 1 بار این کار رو انجام بده. این از این. یه صدقه، حالا صدقه نه، اگه خواستی نذر کن. نذر آقا علی اصغر بکن. خب نذر آقا علی اصغر کن. مثلا بگو آقا من انشالله امسال بچه دار بشم، سال دیگه محرم مثلا 20 دونه نون برای آقا علی اصغر پخش میکنم. خب نری یه نظری بکنی بمونی توش ها. یه نظری اینجوری از ته دلت و این کاری که گفتم انجام بده. انشالله به امید خداوند و بزرگ مرتبه خداوند بچه بهتون میده و آقا علی اصغر شفاعتتون میکنه. این روش انار و سوره یاسین رو من به خیلی ها گفتم. روش یکی از قدیمی ترین روش هایی که بلد بودم، خدایش هم خیلی ها جواب گرفتن. دیگه دست خداست، هرچی خدا بخواد. خب سال بعدی. سلام استاد، انشالله کارتون خوب باشه. سلام علیکم، حال شما خوب باشه. استاد این که بعضی وقتا به یه سری اشخاص توصیه میکنن که خیرات اموات نباید بخورن، چجوری است؟ آیا واقعا این خیرات برای بعضی افراد زنده بد است؟ نه، ادا چیزی نیست. نه خیرات اتفاقا خیلی خوبه. اتفاقا هر جا دیدی دارن خیرات برای اموات میدم بخور، یا فاتحه هم بفرستید. نه ببین، حالا این اساتیدا بعضیا میگم متاسفانه خب دیگه دنیای مجازی دیگه یه چیزای عجیب غریبی میان میگن. نه اصلا این تو چیزی نیست. سال بعدی. سلام سلام، خسته نباشی. میخواستم بدونم به جای ذکر استغفرالله برای استغفار میشه از جمله متاسفم لطفاً منو ببخش، متشکرم، دوست دارم استفاده کرد؟ یعنی تکنیک. خب میشه استفاده کرد. خب ما خودم هم الان هر وقت نماز میخونم بعد نمازم به خدا میگم به زبون فارسی میگم خدا خیلی دوست دارم، ممنونتم بابت همه لطفایی که در حقم کردی تو زندگی، من هرچه هستم تو منو ساختی. اینا رو فارسی میشه گفت. ولی این که مثلا تسبیح بگیری تو دستت، خب مثلا این تسبیح تو بگیری و شروع بکنی متاسفم نمیشه. میدونی اون انرژی رو نمیده واقعیت هم. بله هر کسی به زبون خودش میتونه با خداوند راز و نیاز کنه، صحبت کنه، ولی طبق چیزی که من میدونم، خب این کلمه استغفرالله رو اگر داری تکرار میکنی به عنوان ذکر میخوای بگی، همینطوری عربیشو بگو، چون انرژیش خیلی زیاد داره. ببین ما خودمون هم یه سری کارهایی که ماورایی میخوایم انجام بدیم، یه چیزی رو واقعیت رو بگم، مثلا میخوای یه چیز رو بکشونیش که بزنینش، مثلا حالا ردش زده بشه، از که همین کلمات عربی استفاده میکنیم، ولی اون کلمه دیگه با زبون دیگری، حالا هر زبونی فرق، حتی انگلیسی که بلد نیستم، با اون هم چی بکنین اون کشش و قدرت رو نداره. این طبق تجربه میگم. حالا به هر حال خودتون والا بله هر جمله شما با هر زبونی میتونی از خدا تشکر کنی، طلب بخشش کنی، فرقی نمیکنه. سال بعدی. سلام خدا نگهدار شما باشه، همچنین شما خانوادتون.
اخیراً موقع خواب چشمم را تا روی هم گذاشتم احساس ضربه در مکان چشم سومم کردم طوری که شوک شدم. آیا توضیح هست براش؟ بله. همین میخواد چشاتو ببندی یهو فکر می‌کنی یکی اینجوری میزنه اینجات. آره ببین یه وقتایی مخصوصا این چاکراها این و این، خب این دوتا با قلب، یه وقتایی که خیلی بیش از اندازه انرژی توش خوب حرکت نکنه. مثلا شما هم داری تمرین میکنی ولی نمیتونی اون انرژی منفی رو تخلیه کنی انرژی خوب بیاد. اینجا حالا یا همزادته یا فرشته نگهبانته اینا کمکت میکنن. اون ضربه در واقع تخلیه است برات. حالا البته خود انسان متوجه نمیشه، حالا شوک میشه بلند میشه ایکی بود چرا زد چرا کار کرد میدونی این چیزا هست. ولی هیچ وقت جن مثلا وراستی جن جادو فلا اینا نمیان توی این مسئله دخالت کنن. این هرچی از زیر سر فرشته نگهبانته و گاهن هم از خود همزاد میخوان این حرکت رو میزنه، میخواد باز کنه دیگه، باز کنه که تخلیه بشه. حتی احتمال داره چند روز برات اتفاق بیفته. این نبض زدن نیست ها، ضربه است و اون ضربه رو در اصل به کالبدت میزنه. همزاد اجازه نداره رو پوست خودت رو جسمت بزنه، در اصل به کالبدت میزنه. چون خوابی متوجه نمیشه یا میپری، حتی احتمال داره اینجا هم حتی انگشتش هم حس کنی. این هم هست. خب سال بعدی سلام سلام، ممنون از اینکه وقت میذاری. خواهش میکنم. سال گذشته از شما حرز امام جواد تهیه کردم، خواستم بدونم آیا بعد از مدتی باید حرز جدید بگیریم؟ 1 سال گذشته. اگه ببین حرز جدید گرفتن خب هر انسانی فرق میکنه، بالاخره انسان بدنش عرق میکنه، احتمال داره خیس بشه، همه اینا هست. ما به خاطر هم میگیم بهتره هر 6 ماه حرز عوض شه. و حالا 1 سال مطمئن باش حرز امام جواده حتما توی لولای نقره است. اگه تو لوله نقره از بازش کنی میبینی سیاه شده داخلش. 1 سال خیلیه. خب خوابهای بد و ناجور میدیدم. با گوش دادن صحبت ها متوجه شدم باید حرز استفاده کنم. با استفاده از حرز شکر خدا و به لطف حرز شما، اونم لطف خدا بوده نه حرز ما، خوابهای بدی که میدیدم قطع شد. خدا رضا مرتبه شکر. اما اخیراً دوباره میبینم. همون حرزتو باید عوض کنی. گفتم شاید آره باید حرزتو عوض کنی. حرز قبلی رو چه کار کنی؟ حرز قبلی اگه آب جاری نزدیکتون هست خب بندازش تو آب جاری. البته اگه نقره است نقرهشو نندازی، خودو حرزو در بیار بنداز. اگه کیفیه خب با کیفش بنداز تو آب جاری. اگر نه یه گوشه تو خونتون بذارش، ضرری نداره، یه گوشه کناری بذارش. بری حرز میخوای چون خوابات دوباره شروع شده. سال بعدی سلام و حالتون خوب باشه، همچنین شما. سلام علیکم. میخواستم بدونم آیا راهکار قرآنی واسه این که زبون کسی که پشت سرمون حرف میزنه رو ببندیم وجود داره؟ آره. همون سوره آیه 9 سوره یاسین است. بسم الله الرحمن الرحیم و جعلنا من بین ایدیهم سدا. خب اگر خیلی اذیتتون میکنه، ببینید من اینو دارم به کسایی میگم که واقعا یه نفر خیلی اذیتش میکنه، پشت سرش خیلی حرف میزنه و حرف زدنهای اون باعث شده زندگی این تحت شعاع قرار بگیره. خود آیه است و جعلنا من بین ایدیهم سدا 7 بار میخونی، بعد 7 بار اسم طرف رو میاری، میگه خدایا، از خدا میخوای خدایا بارالله زبون این شخص رو من ببند. دوباره 7 بار و جعلنا رو میخونی، همون آیه رو دوباره 7 بار میخونی و صلوات در انتها صلوات میفرستی. اینو باید چند روز بخونی، میدونی مثلا حداقل 15 روز، روزی 1 بار بخونی و حتما هم صدقه بدی. خب صدقه هم که میدی بگو انشالله خود این صدقه رو میدم که شر و بلا و زبان این شخص روی من بسته بشه. اینجوری نیاز هم نیست اسم مادرش رو بیاری، همون اسم فامیلش هم کافیه. چون دیگه میدونیش دیگه داری برای کی انجام میدی. زبون و شخص رو خودت میبندی، ولی به ناحق این کار رو نکنید. میدونید دوستان، حالا من منظورم من بنده خدا نیست که پرسیده، عواقب بدی براتون داره، ولی نه وقتی مطمئنی دیگه داره زندگی تو از میریزه به هم این کار رو بکن. اوکیه. همینم با آیت الکرسی هم میشه انجام داد، ولی آیت الکرسیش فرق میکنه. باید یه 5 تا بخونی، بعد اسم طرف رو بیاری، بعد یه 2 تا بخونی.
تا 5 تا آیت الکرسی پشت سر هم میخونی، بعد اسم طرف رو میاری، از خدا میخوای خدایا بارالله این شخص شر و بلای از این شخص به من نرسه، زبونش روی من بسته بشه، این زبون تندش روی من بسته بشه، زبونش آزاری به من و زندگی و شغل و کارم نرسونه. بعد دوباره آیت الکرسی میخونی، بعدش هم صلوات. خب خیلی طولانی شد. آره انشالله که موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه. فردا چاکرای گلو رو میذارم انشالله به امید خدا و دوباره همین پرسش و پاسخ ها. یا علی.